در آستانه روز جهانی کارگر در حالی گرد هم میاییم که طبقه کارگر ایران همچنان زیر شدیدترین فشارهای اقتصادی، سیاسی و امنیتی قرار داره. کارگرانی که نه تنها از ابتدایی ترین حق و حقوق خود محرومند، بلکه جانشان نیز در محیط کارهای ناایمن قربانی سودجویی و بیکفایتی می شود. تنها چند روز پیش در بندر عباس انفجارهای مرگبار جان دهها کارگر زحمتکش را گرفت. فاجعه‌ای که همچون بسیاری دیگر از فجایع مشابه نه پاسخگویی در پی داشت و نه جبران. این رویداد نمادی است از شرایط سخت و ناامنی که کارگری که میلیون‌ها کارگر ایرانی روزانه با آن روبرو هستند. در چنین شرایطی جایگاه روز جهانی کارگر نه فقط بزرگداشت زحمت و تلاش طبقه کارگر، بلکه یادآوری وظیفه سنگین ما در مقابل با بی‌عدالتی، سرکوب و بهره‌کشی است. ما در این برنامه تلاش می‌کنیم با طرح چند پرسش کلیدی نگاهی دقیق‌تر به وضعیت کارگران ایران و نقش نیروهای چپ در این مبارزه را نظر بندازیم. با درود به شما بینندگان عزیز، آرش مولانایی هستم، فعال سیاسی. روز جهانی کارگر رو به همه انسان‌های آزادیخواه و برابری طلب تبریک میگم. ما مهمان گرانقدری داریم در برنامه‌مون، مثل همیشه مرسده قائدی عزیز. من به شما درود میفرستم و بسیار سپاسگزارم از اینکه به ما وقت دادی و در برنامه ما شرکت کردی. البته اینو یادآور بشم، ما قرار بود که دیروز با هم دیگه یه گفتگویی رو داشته باشیم بعد از اینکه مراسم باشکوه روز جهانی کارگر رو انجام دادیم، چون هم من و هم مرسده عزیز در این مراسم شرکت کردیم. البته هر کدوم در یک جای متفاوت، ایشان در لندن و ما در کلن آلمان. خوش اومدی به برنامه مرسده عزیز. منم درود میفرستم به شما رفیق آرش عزیز و ممنونم که دوباره این فرصت دادین که با هم در کنار هم باشیم. و امسال من میخوام روز اول در واقع در مورد اول مهمه با یاد عزیزانمون که در خیلی فاصله کوتاه مدت در بندر رجایی از دست دادیم که تا به امروز که داریم صحبت میکنیم صدای خانواده ها رو داریم میشنویم، نه نشانی از بچه هاشون دارن. و همین دیروز فریاد یک برادر رو شنیدیم، گفت چه کار میکنین با ما؟ حتی نشانی ندارم، حتی نمیتونم به مادرم چی بگم که آیا برادرم هست نیست. این رو گفتم تا بگم که چه دارن با کارگران اون جامعه میکنن. همونطور که شما در ابتدای صحبتاتون به درست به نکات اشاره کردیم و ما سالی رو پشت سر گذراندیم که به درست شعار این بود: از معدن تا بندر کارگرای ما رو دارن از ما میگیرن. این تازه در واقع غیر از حوادث‌های دیگری که در محل‌های کار پیش میاد. یاد تک تک این عزیزانمون گرامی باد و این کارگران ما به پرچم دادخواهی ما برای در واقع جنایتی که اثبات شده که این جنایت هولناک حکومت اسلامی کرده و این تک تک این عزیزان ما به پرچم دادخواهی ما اضافه شده. این رو من اضافه بکنم. خب دیروز اکسیون بزرگی در کلن آلمان انجام شد که به هر حال نیروهای چپ و کمونیست اومده بودن و همچنین افرادی از خود آلمان که در این اکسیون شرکت کردند. و من تشکر میکنم از رفیق عزیزم نسرین رمضان علی که درسته ما میبینیم توی ایران خفقان، جو امنیتی و اینکه نداشتن یک روز جهانی که در جهان ثبت شده به اسم کارگران که با این محدودیت ها برخوردار هستند و نمیتونن کارگران این روز رو جشن بگیرن. ما صدای شما عزیزان بودیم و نسرین رمضان علی به زبان فارسی، آلمانی تمام درد کارگران ایران رو واقعا فریاد زدن به 2 زبان مختلف و صدای شما عزیزان بودیم. ما این
وظیفه‌ای بود روی دوشمون و ما میتونیم در یک کشور آزاد حداقل صدای شما عزیزان باشین، این کار انجام شد و از این بابت من خیلی خوشحالم. خب رفیق مرسد عزیز، روز جهانی کارگر چه جایگاهی برای کارگران ایران داره با توجه به، من اول صحبتام اشاره کردم، با توجه به سرکوب و محدودیت‌های گسترده‌ای که داره انجام میشه؟ من یک گزارش مثل شما یک گزارش کوتاه هم از لندن بدم. لندن هم ما چپا و کمونیستا و سوسیالیستا به خیابون رفتیم و در تمام این راهپیمایی میشه، این مثل همه کشورها مرتب از وضعیت کارگران به زبان فارسی و بیشتر به زبان انگلیسی توضیح داده شد. از پوسترهای به خصوص از مسئله اتفاق اخیری که در بندر افتاده حمل کردیم و همچنان عکس بچه‌هایی که الان زیر حکم اعدام هستند و عکس زنان و مردان کارگری که در زندان ها هستند. همه اینها علاوه بر پرچم‌های سرخی که همراه ما بود، همه این پوسترها در تمام این مسیر راهپیمایی همراه ما بود. ببینید، جنبش کارگری ایران در ایران یک تاریخ بس طولانی داره، اما من یه نکته رو میخوام تأکید بکنم که مهر خودش رو جنبش کارگری در یک مقطع تاریخی چطوری کوبید در جامعه ایران. من میخوام از همینجا به انقلاب 57 برگردم و اینکه این قدرت کارگری بود که در تمام این حرکت‌های اعتراضی رو در آخر با یک اعتصاب شرکت نفت، با اعتصابات سراسری تونست پایان یک حکومت شکنجه، ساواک، استثمار، فقر، برعکس این چیزی که الان دارن میگن، و نابرابری رو پایان بود. و همون قدرت بود که ما شاهد شوراهای کارگری بودیم. این اتفاق خیلی در مبارزات مردم ایران نقش داشت. ببینید، به عنوان مثال در استان گیلان شوراهای کارگری 40 کارخونه شکل گرفت. در تهران شوراهای کارگری بود که با هم میشستن و مشورت میکردن. من این نکات رو گفتم برای شاید نسلی که الان صحبت‌های ما رو گوش میکنه و اون تاریخ رو شاید فرصت نکرده بخونه، از اون در واقع از اون تاریخ نقش کارگر و از همون تاریخ کارگرها شروع به مبارزه کردن تا همین امروزی که ما داریم از مسئله روز کارگر. روز کارگر جهانی اتفاقا در ایران بسیار معنای حتی ویژه‌تری داره، به خاطر اینکه همین امروز که نگاه میکنیم حتی در منطقه، در تمام کشورهای اروپایی پیشقدم این مبارزات کارگران ایرانن به طور واقعی. یعنی شما میبینید روزانه دارن میجنگن، روزانه برای اینکه با فقری که این حکومت بهشون تحمیل کرده، ولی روز نیست که این جنبش ها در خیابون نباشن و خواسته هاشون رو مطرح نکنن. اما یه نکته که خودتون گفتیم، به خاطر سرکوب شدیدی که هست تونستن بعضی از این جنبش ها مثلا تشکل معلماش به نوعی شکل بگیره یا بعضی فرهنگیان بازنشستگان. اما کارگران ما یا ما نشکر هفت‌تپه رو داشتیم، چه پروسه مبارزاتی داشتیم و دیدیم چه سرکوبی در نشکر هفت‌تپه شد و اونجا حتی یا سندیکای شرکت واحد. ولی همه این مجموعه نشون میده که قدرت جنبش کارگری و مبارزاتی و حق‌خواهی در ایران بسیار گسترده است، سراسریه و با تمام بحران‌هایی که ما در سطح جهانی می‌بینیم که اولین فشار سر مسئله که شما گفتین کارگران قربانیان اصلی این سیستم بحران سرمایه هستند، ولی در ایران می‌بینیم با تمام این سرکوب‌ها ولی اعتراضات وجود داره. سر تعظیم در مقابل این حکومت سرکوبگر و جنایت سر تعظیم فرود نیاوردن. همینطور که گفتم همین الان تعداد زیادی از کارگران ما زنان و مردان در زندان ها هستن و همین عکسی که در واقع پشت شما هست میخوام همینجا یاد شارخ زمانی عزیز ما رو گرامی بدارم که رژیم کشتش در واقع
یا در زندان میکنه یا در خیابون میکشه یا در به اشکال متفاوت میکشه. و باز هم اینجا میخوام یعنی از همجا درود بفرستم به ناهید خلاجوی عزیزم، یکی از فعالین جنبش کارگری، یکی از کسانی که به درست مادرش گفت بچه من مگه چیکار کرده، در روز کارگر رفته کاری که مسئله خودش بوده اونجا بیانیه خونده. و امروز ناهید ما به خاطر یکی از فعالین جنبش کارگری الان در زندانه. ناهید عزیز ما که دهه 60 همراه من در زندان بود و همچنان در ادامه مبارزاتش در این سالها جنگید و امروز هم در زندان. اشاره کردین به عکس دیگه، مجبورم یه توضیح کوتاهی هم بدم در این ارتباط. عکس بعدی رو نگاه بکنید از محمد مولانا، فعال کارگری که سالهای سال در عرصه کارگری هزینه داد و سرخم نکرد. سالهای سال زندانی شد، شکنجه شد و من خودم از همینجا سر تعظیم فرود میارم در مقابل این همه مقاومتی که این عزیزان انجام دادن. و اینکه چرا حکومت جمهوری اسلامی تا این حد از فعالیت‌های مستقل کارگری واهمه داره و به سرکوب بازداشت و حتی گاهن اعدام فعالین کارگری متوسل میشه. ببینید برای اینکه این رژیم از تشکل میترسه، از تشکل با هم بودن. چون ببینید قدرت کارگر در این حال که هر روزه داره کارگر ما مبارزه میکنن، ولی قدرت کارگر در واقع در تشکلشه. هرچند ما میبینیم در خارج از ایران سندیکاها اتحادیه، ولی این همه دولتی هست. ولی در ایران در واقع از ابتدا که الان ما یکی از این سندیکاها رو داریم، سندیکای شرکت واحد، که همچنان داره سرکوب میشه و نمیذاره. ولی اون مثلا که در هر عرصه شما ببینید تشکل به وجود بیاد. آرش از ما میدونیم سالها برای همین امر مبارزه کردیم. مبارزه و قدرت در تشکل یابی، در احزاب، در سازمان، افراد به فردی هممون فعالیم، هممون سیاسی هستیم، هممون آینده آزاد و برابر سوسیالیسم میخوایم، ولی میدونیم که من و شما و همه در یک تشکل با یک پرچم میتونیم به اون اهدافمون برسیم. و تجربی که من چرا در ابتدا از اون تجربه گفتم، همون دوران اون تشکل، اون با هم بودن که بود، اون حرکت اعتصاب بزرگی. بنابراین از اولین تشکلیابی کارگران دستگیر میکنه و اتفاقا همین که حتما بعداً بهش میپردازیم، کسانی که صحبت میکنن نماینده کارگرانن اونا رو دستگیر میکنه، کسانی که نمایندگی میکنن، چون میخواد بگه که شما فردی میتونین هر کاری بکنید. تشکل یعنی سرنگونی حکومت، با هم بودن این اعتصابای در آینده‌ای که باید با اعتصابات کارگری، با اعتصابات همه اقشار جنبش‌های اجتماعی ما میتونیم به طور واقعی سرنگونی حکومت رو در واقع زمینه‌هاش رو فراهم کنیم. با تمام این، بنابراین تشکلیابی در حکومت جنایت اسلامی از تشکلات، از جنبش‌های اجتماعی می‌بینیم، از معلمان، از فرهنگیان، از پرستاران، همه اینا رو دیدیم. داریم مترو، کارگران مترو، همه اینا رو داره میزنه. بنابراین این یک در واقع جدالی هست بین جنبش‌های اجتماعی، بین طبقه کارگر و حکومت برای تشکل، که با این تصویری که ما از کارگرها داریم، با سرکوبی که کارگرها کردن، ولی همچنان یعنی آینده ما قابل پیش بینی که میتونن این قدرت رو دارن کارگرای ما به این تشکلیابی برسن. چه راههایی برای مقابله با فشارها و حمایت از کارگران زندانی و حتی محکوم به اعدام در ایران وجود داره؟ بسیار سوال، شاید با هم قبلا سر این مورد صحبت کردیم. به عنوان مثال همین دیروز کرمانشاه، بازنشستگان، فرهنگیان باز هم شعار همین مسئله آزادی، به خصوص آزادی کارگران رو مطرح کردن. ببینید
ما باید اینو برای ما روشن بشه که مایی که در خارج از زندان هستیم، اونهایی که داخل زندان هستن، نیرو قدرت ما میتونه به اونا قدرت بده برای اینکه هرچند دارن مبارزه میکنن، ولی با قدرت با هم بودن ما چطوره؟ قدرتی در زندان، خب همین موردهایی که شما گفتید و واقعا باید سر تعظیم در مقابل این عزیزان ما که تاریخی بس طولانی مبارزاتی دارن. اما ما بیرون یه نقش دیگری میتونیم بازی کنیم. نقش ما اینه که مرتب صدای این بچه هایی که در واقع دارن مبارزه میکنن. دیروز زنان بند اوی رفتن در حیات بعد سرودخوانان روز اول ماه مه رو گرامی داشتن با شعار دادن و با بنابراین این مبارزه رو نباید جدا کنیم بگیم فرق میکنه. ما ادامه صدای بچه‌هایی هستیم که در داخل زندانن، همون همراه ما بودن ولی رژیم الان اونا رو دستگیر کرد. و یکی از مسائلی که به طور واقعی من اتفاقا برای اول ماه مه هم تو لندن هم کردیم، این بود که یکی از مطالبات ما برای اول ماه مه لغو مجازات اعدام و آزادی زندانیان سیاسی. باید به مطالبه روزمره ما، در مطالبه که روزمره داریم چیزی و حول این باز هم خودمون سازمان بدیم، کنار خانواده ها باشیم. این خیلی مهمه. ببینید امر مسئله زندان بسیار گره خورده به تمام مبارزات ما. ببینید الان هر جنبش اجتماعی، هر اعتراضی میشه، ابزار اول چه؟ دستگیری زندان. بنابراین رژیمی که الان در بحران سیاسی، اجتماعی، اقتصادی چی داره؟ ابزار طناب دار و زندان و ما میتونیم این ابزار از دستش بگیریم. این برداشت نباشه که در حکومت جنایتکار اسلامی ما میگیم این طناب دارش پایان، ولی با قدرت میتونیم این کارو بکنیم. خب در چنین شرایطی که وظیفه نیروهای چپ و کمونیست در روز جهانی کارگر چیه و چه نقشی میتونن در حمایت از طبقه کارگر داشته باشن؟ سوال بسیار مهمی که بخش شما تو گزارشامون گفتیم. اولا ما باید شرایط تاریخی کارگران رو در کشورهایی که زندگی میکنیم به گوش به خصوص کارگران اون جامعه، این به خصوص هرچند ما اعتقاد داریم اتحادیه و سندیکاها خب بخش زیادی دولتی هستند و جهت اطلاع بینندگان هنوز در انگلیس روز کارگر تعطیل نیست و سندیکای کارگری مسئلهشون تعطیلی نیست، ولی ما باید روزانه تلاش کنیم صدای این عزیزان ما در این تشکل‌های کارگری که وجود داره باشیم و روزانه همونطور که شما گفتین خب دیروز این صدا بلند شد در تمام کشورها تا جایی که ما خبر داریم، همه جا گفتیم که وضعیت کارگرای ما چطوریه. بنابراین این اطلاع رسانی و اینکه قدرت کارگرای ما که روزانه دارن می‌جنگن خیلی مهمه به نظر من. اینکه سرکوب میشن ولی عقب نمیشینن، زندان میرن ولی عقب نمیشینن، پرچم میفته به دست دیگری. یعنی ناهید ما الان از کمیته همبستگی کارگری رفت، مگر دیگه الان کمیته کار نمی‌کنه؟ چرا؟ کسی دیگری پرچم ناهید و ناهیدها رو به دست گرفته، ریحانی انصاری به دست گرفتن و داره مبارزه ادامه پیدا میکنه. بنابراین اطلاع رسانی بسیار مهمه و یکی از مسائلی که به نظر من سازمان‌های چپ و کمونیست و سوسیالیست باید روزانه مسئله کارگری کار کنند. روزانه ما روی این مسئله صحبت بکنیم. درسته سمبولیک برای ما روز اول ماه مه، یک جمع‌بندی اول ماه مه برای ما یک جمع‌بندی سال گذشته است، ولی این باید ادامه پیدا کنه که این جمع‌بندی روزانه تلاشی که داره میشه، این یه امر یعنی امر ماست که در تمام این مدیای اجتماعی که داریم از مبارزات این عزیزان ما در هر عرصه باید صدای بلند اینا باید در این عرصه ها، مدیاهای اجتماعی و تمام این ابزارهایی که داریم روزانه بهش بپردازیم و در واقع پشت ما این در هر صورت ما خارج از ایرانیم،
چه کار میتونیم بکنیم؟ همون مسئله صدای این عزیزان روزانه انعکاس بدیم و این ابزاری که میتونیم رژیم رو زیر فشار بذاریم وادار به عقب نشینیش بکنیم. بسیار سپاسگزارم از شما رفیق مرسده عزیز. اگر احساس میکنید که چیزی هست میخواین اضافه بکنید و من نپرسیدم از شما، برها تریبون در خدمت شماست. ببینید در دیروز اتفاقی که افتاد، به تجمع فرهنگیان معلمان خشونت‌بار حمله شد. به فرهنگیان استان گیلان هشدار دادن، گفتن اجازه ندارید. اکثریت دیروز اتفاقی که افتاد، چون اطلاعی داده شده بود، فرهنگیان با پرستاران با همه کارگران میخواستن به خیابون بیان. رژیم فشار زیادی آورد، 5 تا از این فعالین رو دستگیر کرد. بعد از اینکه 31 فروردین ما کارگران مترو که قرار داشت نشستی داشتن، 5 نفر رو در واقع انتخاب کردن که برن در مسئله مشکلات، یعنی مسائل خودشون صحبت کنن. من میخوام این نکته رو تأکید کنم که دیروز روز اعتراض کارگری حمله رژیم بود که میخواست بگه من به شما اجازه میدم و 5 نفر از نمایندگان مترو رو دستگیر کرد که تا الانی که صحبت میکنیم از فعالین معلمینی که دستگیر کرد و این عزیزان ما خبری نیست. من در پایان صحبتم میخوام کارگرانی که در حمایت از مترو بیانیه دادن، جمعی از کارگران بیانیه دادن و حمایت کردن و خیلی جالبه توی این نکته رو در روی رژیم گفتن با این دستگیران نمیتونیم ما رو به عقب نشینی کنیم. پایان اطلاعشون یه چیز، چند نکته خیلی جالبی گفتم، من اونو میخوام به اطلاع بینندگان برسونم. با این مضمون دارم پایان میدن: با این همه ما ایستاده ایم، ما از دل فشارها قوی‌تر بیرون خواهیم آمد، نه سکوت میکنیم نه عقب نشینی میکنیم و فریادمون رو در میدان بلندتر از همیشه ترین انداز خواهیم کرد. این جنبندی برنامه ماست، این قدرت کارگر است. واقعا دست مریزاد و بسیار سپاسگزارم از شما که در این گفتگو شرکت کردین و بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. منم لطف کردین که منو همراه شما داشتید. ممنون از شما. خب بینندگان عزیز، به پایان برنامه رسیدیم و پایان بخش برنامه ما گزارشی است که در روز جهانی کارگر اول ماه می تهیه شده که اون رو تقدیم حضور شما عزیزان میکنیم و بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. بدرود تا درودی دیگر. Hallelujah.
the International Working Class Day, the day of the struggle, solidarity and hope. Let's remember all those who sacrificed their life for freedom and socialism. Let's remember all those young, brave girls and boys, working people, labor parties and women fighters who lost their life 3 years ago in Jan Azadi in Iran. Let's remember the Iranian working class, all those mothers who are grieving for their life, that one, the mother of 650 brave young girls and boys who lost their life, who were killed, or were raped and thrown from the height by the Iranian regime. We stand in solidarity with the Iranian working people, with the Iranian labor movement. Long live communism! Long live capitalism! Long live communism! Long live capitalism! Iranian regime, terrorist regime! Iranian regime, terrorist regime! Iranian regime, fascist regime! Victory to workers' struggle in Iran! Victory to workers' struggle in Iran! Down with the Islamic regime of Iran! Down with the Islamic regime of Iran! در خیابان‌ها خواهان حقوق برابر می‌شوند. امروز در ایران مردم، کارگران، زحمتکشان، پرستاران، معلمان اجازه ورود به خیابان رو ندارند. امروز تحت حاکمیت حکومت حار اسلامی چون فعالی نمیتونن این روز رو گرامی بدارن. جمهوری اسلامی ده‌ها و صدها فعال کارگری، مدنی، اجتماعی، محیط زیستی رو دستگیر کرده و در زندان‌ها هستند. امروز ما اینجا به یاد جان باختگان کارگران که در بندر رجایی و همچنین بندر عباس جان خودشون را از دست دادن فریاد میزنیم: مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! امروز ما به یاد کارگران جان باخته سکوت اعلام نمی کنیم. ما امروز در خیابان‌های شهر کل همراه با هزاران کارگری که در خیابان‌ها هستند اعلام می‌کنیم مسبب اصلی مرگ کارگران جمهوری حار اسلامی است. اعلام می‌کنیم جمهوری اسلامی بیش از 4 دهه است که فقر و نداری رو که هر روز سفره طبقه کارگر کوچکتر و کوچکتر میشه. جمهوری اسلامی باید سرنگون بشه. من میدونم امروز برخلاف تمام دنیا تشکل‌های مستقل کارگری در ایران حق اعتراض، حق به خیابون اومدن ندارد و ما اعلام میکنیم که اینجا هزاران نفر و در اروپا در ابعاد میلیونی با کارگران ایران
Wir werden nicht mit den Schweinen an unserer Opfer von letzten Woche in نبور الله